مرکز روستاهای کاشان. خیلی زیبا، قشنگ. جای شما عزیزان همه خالی. انشالله این فیلم رو ببینید، لذت ببرید، بعدا هم شما تشریف بیارید. گابی هست میدی درمان میشی ها بزنم درمان چقدر اینا خوشگل. من دیروز یه دونه خریدم آریس. چند؟ آقا اینا چنده؟ اونا 200 تومن، ورزشی ها 180. تا 200 ما دیروز خریدیم 180. بعضی هم که گم میشن به سرما نخورم. سلام، ماشاءالله ماشاءالله. بیا پسر بیا بیا مرسی. کیلو 750 اونی که رو سینی 700 چیزی لازم داری نگاه بکنید. سلام. چیزی لازم داری. سامان عکاسی هم برای یه گوره چه نیستم نه لباس ایلانی دیگه نه ما از برم مطمئن چیز بحر و طبیعی. آره
خب ببین اینجا هم که قهرم باشه به هم میخورم چه پیچیه هفته بیا اینجا کمی فکر تا آقا بدیم و بعدا تو سر برو بشی سر بزن خونه دارن نه بیدار خب برید کمه چون میان باشید دیگه دست در نکنه خیلی ممنون نه. چرا؟ ورقیه ورقیه توشو شیرین اینجا توش رایتی هم میکنن هر قلعه توش ببینید دور خود کاشان همه که بالا بوده مثل فیلم های یوسف دیگه میگه بالا های میسیدن مثلا یا فیلم های جنگی ها